سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با مواد غذایی صحبت کنیم که باعث کاهش کلسترول در بدن میشه. شاید تعجب آور باشه که کلسترول متعادل در بدن برای شخص مفیده. تحقیقات نشان داده که از هر 3 نفر 1 نفر فشار خون بالا داره. همینطور در برخی موارد شاید واقعا نمیدانیم که چه بخوریم یا چگونه این مشکل رو حل بکنیم. اما در اینجا بهترین مواد غذایی کاهش دهنده طبیعی کلسترول رو در این ویدیو برای شما توضیح خواهیم داد و به روش طبیعی و مؤثر میتونید کلسترول بدن خودتون رو کاهش بدید. کلسترول یک ماده چربی مومی شکله که در تمام سلول ها یافت میشه. این ماده ضروری در هر هورمون و سلول در بدن برای عملکرد صحیح مورد استفاده قرار میگیره. در واقع میتوان اون رو به یک بلوک سیمانی ساختمانی تشبیه کرد که برای تک تک سلولهای بدن مورد نیازه و حتی کبد رو در ساخت اسیدهایی که برای پردازش چربی مورد نیاز هستند حفاظت میکنه. به طور کلی کلسترول در حد طبیعی خودش برای بدن بسیار مفیده. اما اگه مقدار زیادی کلسترول تولید بشه یا خارج از کنترل بشه، این ماده به یک مشکل جدی تبدیل میشه. بنابراین بهترین کاهش دهنده های طبیعی کلسترول موجود رو به شما معرفی میکنیم که باعث میشه به طور طبیعی و سالم کاهش بدید. اولین مواد فیبر هست. سعی کنید فیبر بیشتری مصرف کنید. اما فیبر چه ربطی به کلسترول داره؟ آیا واقعا تفاوتی ایجاد میکنه؟ مسلماً بله. فیبر اساساً یک ماده مغذی گیاهیه که برای مثال برخلاف کربوهیدرات ها نمیتونه به مولکول های قند قابل هضم تجزیه بشه. به همین دلیله که فیبر معمولاً هضم نمیشه و نسبتاً دست نخورده از مجرای روده و پوشش داخلی عبور میکنه و در این فرایند کلسترول رو به دام میاندازه و جذب اون رو برای بدن سخت‌تر میکنه. در اینجا 2 نوع فیبر رو مورد بررسی قرار میدیم. فیبر محلول که به صورت ژل مانند هست و فیبر مایع و نامحلول که حل شدنی است. فیبر محلول به ویژه فیبری است که جذب کلسترول رو در جریان خون کاهش میده و شما میتونید این فیبر رو از طریق میوه‌ها و سبزیجات به دست بیارید. بهترین فیبر موجود پوسته پسیلیوم نام داره. پسیلیوم فیبری است که از پوسته یک دانه خاصی تهیه میشه که اگه به طور منظم مصرف بشه سطح کلسترول رو به میزان قابل توجهی کاهش میده و علاوه بر اون یبوست و سطح قند رو در افراد دیابتی پایین میاره. مواد بعدی کتان میباشه. شاید بیشتر مردم میدونن که خوردن چربی های سالم میتونه سطح کلسترول رو به جای افزایش کاهش بده. کتان یکی از منابع گرانبهای چربی سالمی که همه باید برای کمک به کنترل کلسترول یا هیپرلیپیدمی، بیماری قلبی، دیابت مصرف کنند. برای تایید این موضوع یک مطالعه بسیار جالب که در مجله تغذیه و متابولیسم منتشر شد نشان داد که افزودن دانه‌های کتان به رژیم غذایی میتونه به طور طبیعی سطح کلسترول رو کاهش بده. متخصصان دریافتن بعضی کتان باعث میشه که چربی دفع شد از طریق حرکات روده افزایش پیدا کنه. فیبر محلولی در دانه‌های کتان یافت میشه. چربی و کلسترول رو در دستگاه گوارش به دام میاندازه و به اون اجازه نمیده که توسط سیستم بدن جذب بشه. فیبر بذر کتان کلسترول رو محصور کرده و درست مانند مطالعه اول تحقیقات دیگری وجود داره که همین مزیت و مصرف دانه کتان رو ارزیابی و تایید میکنند. مواد بعدی مصرف بیشتر روغن ماهی هست. روغن ماهی در واقع برای کنترل کلسترول عالی است و در حال حاضر مطالعات نشان داده افرادی که ماهی زیادی میخورند در معرض کمتری برای بیماری‌های قلبی هستند. همچنین سطح کلسترول، تریگلیسیرید، پلاکت‌های فشار خون، آریتمی‌های کشنده همگی میتونن با مصرف ماهی کاهش پیدا کنند. اگه به هر مشکلی مبتلا به عدم تعادل هورمونی هستید و نمیتوانید کلسترول رو به درستی کنترل کنید، یکی از مهمترین کارهایی که میتونید انجام بدید اینه که سعی میل کنید که مشکل کبد رو اصلاح کنه، مانند مصرف بیشتر میوه‌ها و سبزیجات که بسیار مهم هستند. همچنین مصرف خارمریم هست، گیاه دارویی که محافظت کبد رو به عهده داره. همچنین افزودن
گیاه خارمریم به رژیم غذایی خود به صورت کپسول و یا چای و دمنوش میتونه یک گزینه مناسب برای کاهش کلسترول در بدن باشه. در اینجا به معرفی به یک محلول و آب میوه طبیعی اشاره خواهیم کرد که فواید بسیاری برای کاهش کلسترول در بدن داره. در واقع این مخلوط نوشیدنی تاثیر فوق‌العاده‌ای در باز کردن و نرم کردن عروق بدن داره. برای تهیه این نوشیدنی کافی است آب 3 لیمو رو بگیرید. در واقع این آب لیمو خالص طبیعی حاوی آنتی اکسیدان‌های پتاسیم که خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی رو کاهش میده. سپس آب لیمو رو کنار بگذارید و حال پوست لیمو رو به قطعات کوچکتر خرد کنید. دلیل مصرف استفاده پوست لیمو اینه که دارای موادی به نام پکتینه که موجب افزایش دفع اسیدهای صفراوی شده و سطح کلسترول رو کاهش میده. حال 10 عدد سیر رو خرد کرده با پوست لیمو داخل قابلمه ریخته همراه با یک لیوان آب فیلتر شده به مدت 10 دقیقه در دمای پایین بجوشانید. سپس حدود 1 ساعت و نیم صبر کنید تا مخلوط خنک شود. سپس در صافی ریخته و بعداً آب لیمو رو به مخلوط اضافه کنید. قبل از نوشیدن 1 لیوان آب فیلتر شده به مخلوط اضافه کنید. اکنون آب میوه آماده است و تا 1 هفته میتونید در یخچال نگهداریش کنید. بهتره این آب میوه رو با معده خالی مصرف کنید. این آب میوه حاوی مقدار زیادی فیبر محلول و نامحلوله و کلسترول رو کاهش میده و همینطور سیستم گردش خون رو باز میکنه. همینطور میتوانید 1 قاشق چایخوری پودر پوسته اسفرزه را با سیر و آب لیمو مخلوط کنید. در واقع وجود فیبر تریگلیسیرید رو کاهش میده و شریانهای مسدود رو باز میکنه و در نتیجه خطر ابتلا به بیماریهای قلبی رو کاهش میده. یادآوری این که برای نتیجه بهتر این آب میوه رو با معده خالی مصرف کنید. انجام این کار در کاهش کلسترول بد و معکوس کردن گرفتگی عروق بسیار تاثیرپذیره و فشار خون رو تنظیم میکنه. همچنین نوشیدنی هایی مانند آب گوجه فرنگی، آب انار، آب قوره، آب آلبالو، نارنج و لیمو ترش هم میتونه در کاهش کلسترول خون مفید باشه. همینطور در سبزیجات نیز کدو، مخصوصا کدو حلوایی، جعفری، پیاز از جمله موادی هستند که به کاهش تریگلیسیرید و کلسترول خون کمک میکنن. همینطور فلفل سیاه به دلیل داشتن ماده پیرین که موجب طعم تند فلفل میشه از تشکیل سلولهای جدید چربی جلوگیری میکنه و خاصیت ضد چربی داره. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید. همینطور خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در زمینه این ویدیو برامون بنویسید. فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.